اعوذ بالله من الشیطان اللعین الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. از خداوند متعال دعا مونم که پروردگار عالم تمام مشکلات شما را حل کنه و همیشه شما خوش و خرم باشین از دست دشمن ها، از دست حاسدا و مخصوصا از آخر الزمان که یک فتنه های بزرگی دامنگیر انسان ها موشه، موازی فتنه ها محفوظ بمونیم. لذا دمزی سلسله پیشینگویی امام حسن عسکری علیه السلام را میخوایم یک چند پیشینگویی که بزرگوار کده او را در خدمت شما بیان کنم. البته علما خو ببخشین معصومین علیهم السلام تو همیشه بیان کردن، پیشینگویی کردن، امام علی علیه السلام کده و دیگه معصومین. سه پیشینگویی را امام حسن عسکری علیه السلام پدر گرامی امام زمان علیه السلام فرمودن. یکی که مگه زمانی مایا یعنی آخر الزمانی موشه که بر مردم یک حالتی مایا که چهره انسان ها خندان است، چهرهش خوشحال است، اشاش بشاش است، شاد است، لیکن دلشی تاریک و گرفته است، دلشی بسکونه، آرامیش نداره، مضطرب است. ای آخر الزمان یکی از نشانی هایشی است. واقعا نمیتر است زنی من امروز اگر مو اطراف خود توخ کنی، مردم را توخ کنی، بسیاری از افراد هست خود من درد دل کی منن اونا امیر مگن که مو آقا سکون نداری، مو پریشان استی. علت کلان شمی است که مو از خدا دور شدیم. علت کلان شی است که دل بستگی از مو اینقدر زیاد شده به دنیا که وقتی که حاصل نمیتونی یا دزو ارزوهای خود نمیتونی برسی، دلها پشمرده میشه. قرآن هم و من اعرض عن ذکر الله فإن له معیشة ضنکا. کسی که از ذکر پروردگار عالم، از یاد پروردگار عالم غافل شونه، معیشت زوره، زندگی زوره، ما تنگ و تاریک استم. لذا یکی از پیشینگویای امام زمان امام حسن عسکری علیه السلام در آخر زمان میه که چهره ها خندان است، دلها گرفته و تاریک است. یک دویمنه پیشینگویی امام حسن عسکری علیه السلام که واقعا ما دمنه معاشره خو مینگرنی و دمنه سوسایتی ها مینگرنی، دنیا انسان مینگرنه، منی خاصا اسلامی ممالک او یکی سنت الهی در بین مردم به طور بدعت کسته شمرده میشه. او احکام اسلامی و او تعلیمات حقیقی اهل بیت علیه السلام و تعلیمات دین نبی محمدی اصلی دین او را مردم به عنوان بدعت توخمونن. یعنی چی بدعت کسته ورده؟ ای احکامی چی است بس؟ لیکن اونایی که بدعت است من معاشره اونها سنت الهی که است قرار میگیره. خرافات، بدعت ها، رواج ها، اعتقادات غلط را اونها را به عنوان یک سنت الهی من معاشره خو مردم خیال مونه و برش عمل مونه. بعض بعد مو دزی صورت حال و دزی سچویشن وز بگی که امام زمان علیه السلام ظهور مونه هرگز زنی من. لذا دویمه پیشینگویی است که مومن معاشره میگن سنت الهی در بین مردم بدعت و بدعت کسه سنت الهی قرار میگیره. ای دو. سه مومن در میان انسان ها حقیر و منافق کسته عزیز خیال میشه. اونهایی که مومن هستن، اونهایی که با خدا هستن، اونهایی که برای دین کسته کار مونن، اونهایی که تقوی الهی اختیار کردن، اونها در بین انسان ها حقیر شمرده میشه. واقعا نمیترسته. انسان های با خدا امروز در منی سوسایتی چی اهمیت داره؟ یک کسی که سفید پوش باشه، یک کسی که پیسه دار باشه، یک کسی که طایفهش بسیار مضبوط باشه و تمام قدرش مونه. از دیگه طرف امام منافق عزیز مشنه. واقعا نمیترسته زنی من مو در منی مسائل سیاسی خو اگر توخ کنی، در منی مثلا الیکشن که است توخ کنی، مردم از خاطر مفادات خو یک منافق را حمایت چی مونه اوت میده شیره او قدر او رو بال مبره که او سری عام داره میگه که ما یعنی کاری غلط را کسته کدوم، لیکن مردم بازم کسته میگن که طرف شی موره. ای پیشینگویی امام حسن عسکری علیه السلام است. از 20 سال در بدری و خاک بسری و کشت و کشتار استی و مومن که اونها برای از موگو آواز بال نمونن، فقرا و نادار افراد بریشی کار نمونن و امون نفاقشی درو برای مردم واضح هم میشه، لیکن بعض مردم او را عزیز خیال مونه و ایره 14 سال پیش امام حسن عسکری علیه السلام فرموده. زنی من لذا دعا کنی که
دلهای از مو که چهره از مو یک باشه، مو سنت الهی را سنت الهی خیال کنی، بدعت الهی را بدعت الهی خیال کنی. یعنی بدعت های معاشره که بدعت است، اسلام گفته بدعت است، اونها رو بدعت خیال کنی و ما کوشش کنی که مؤمنین را عزت بدی، نه منافقین را عزت بدی. امیدوارم پروردگار عالم دسته های از ما و شما را بگیره و ما و شما در راه مستقیم که است قرار بگیری. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.